اسپانسر من و تو تور. سلام به همه دوستای خوبم، امیدوارم حالتون خوب باشه. من حسام هستم و امروز اومدیم منطقه کمر، هتل سواندور کمر. تشکر میکنم از شرکت من و تو تور، هماهنگی لازم رو انجام دادن تا این ویدیو رو واسه شما دوستان عزیزمون بسازیم. بریم داخل ببینیم چه خبره. وارد لابی که میشیم سمت چپ رسپشنه. رسپشن اینجا یکم معماریش فرق میکنه. یک حالت پیشخوان‌های جدا جدا داره چند تا. وقتی مسافرها وارد شدن به همراه چمدونشون و پاسپورت با اون برگه ووچری که از طریق آژانس گرفتن تشریف میارن اینجا بهشون فرم میدن، فرم رو پر میکنن. توی همه هتل ها، توی همه ویدیو هم گفتیم ساعت 2 بهتون اتاق تحویل میدن، روز آخرم ساعت 12 حتما با اتاقتون رو تحویل بدین. اینجا بخش رسپشن هتل هستش. اینجا یک میز ولکام هست. وقتی مسافرها وارد شدن اینجا شامپاین هست، دو نوع آب میوه هست، اینجا لوکوم هست. ما سواندور توپکاپی رو رفته بودیم، اونجا هم لوکوم بود، ولی اونجا کلا فضاش و معماریش و ایناش فرق میکنه. حالا طی فیلم بهتون توضیح میدم. این هم در واقع ولکام اینجاست که با یک فضا و طراحی دیگه است. بغل همین میزه، پشت همین میزه هم اینجا میزای گست هستش. گست ریلیشن قسمتیه که ارتباط شما با هتل شما، حالا توی اتاقتون کم و کسری داشتین، چیزی خواستین، با این قسمت میتونین در ارتباط باشین، مشکلاتتون رو حل کنن. یه سری از خواننده‌ها و دیجی‌های معروف، یعنی برنامه‌های معروفی که هست، حالا یه دونه بورد دارن که بهتون نشون میدم، ولی بغل این گست هم اینجا زده که بین این برنامه‌های بزرگی که دارن 5 تا از این خواننده‌ها و دیجی‌های معروف هستش که امسال میاد، تاریخاشو اینجا زده. خب اینجا لوبی باره که توی طبقه لابی از بار اصلی ساعت 9 تا ساعت 12 شب کار میکنه. اینجا یک بار 24 ساعته نداره، ولی 24 ساعت شبانه روزی نوشیدنی هست. توی بارهای مختلفه، بهتون میگم هر جایی که رفتیم بارها رو دیدیم ساعتاشو بهتون میگم. ساعت 9 تا ساعت 12 اینجا و اکثر نوشیدنی‌های معروفو داره. حالا درخواست میکنیم که چند تا از نوشیدنی‌ها رو به ما نشون بدن. نوشیدنی هایی که توی این هتل به صورت رایگان داده میشه رو گفتیم که بیارن بیرون. مسافرهای خارجی هم دارن فیلم میگیرن. نوشیدنی هایی که توی این هتل به صورت رایگان جزو کانسپت داده میشه رو توی این فصل و این تاریخ اینا هستن. یه چند تا نمونهش، البته نوشیدنی های دیگه هم هستن. بعد خواستیم که به عنوان نمونه یه چند تا بهتون نشون بدیم. 14 اردیبهشت 1403 هستیم و این نوشیدنی هایی که میبینید توی این تاریخ داده میشه. تاریخی که شما میاین شاید متفاوت باشه، کانسپت متفاوتی داشته باشه. قبل ادامه، اگه کانال ما رو هنوز سابسکرایب نکردی، همین الان این کارو بکن. دکمه علامت زنگوله رو هم فعال کن که هر هتل جدیدی رفتیم و فیلم گرفتیم سریع از اون با خبر بشی. بریم ادامه ویدیو. خانم توبا از بخش فروش امروز همراه ما هستن و اطلاعات از ایشون گرفتیم. مرحباlar، تستimize hoş geldiniz. تشکر می‌کنیم ازشون، امروز وقتشون واسه ما گذاشتن. بغل رسپشن یه حالت اتاقکی هستش که واسه تور لیدراست. تور لیدر کشورهای مختلف اینجا میز دارن و در واقع تور لیدرتون رو میتونید اینجا پیدا کنید. اسپا و حمام ترکش هم توی همین طبقه لابیه. ساعت 9 صبح تا ساعت 19 کار میکنه. حمام ترکشه. بریم داخل اینجا رو ببینیم. سالن فیتنس هم داره که طبقه پایینه، اونم بهتون نشون میدم. اینجا یه دونه میز داره. وقتی که وارد میشین توی حمام ترک همه هتل ها یه سری خدمات رایگان داره، مثل خود حمام ترک و سونا، اونا رو میتونین استفاده کنین. یه سری خدمات اکسترا داره مثل ماساژ و کیسه کشی و اینا. اینجا قیمتاشو زده. پکیج‌های مختلف داره، میتونین اونا رو در واقع اینفوشو بگیرین، اینجا اطلاعاتشو بگیرین، نسبت به نیازتون هزینه‌شو پرداخت کنین و استفاده کنین. بریم اون قسمت‌های رایگان رو میخوام بهتون نشون بدم که میتونین استفاده کنین. اینجا یکی از اتاقای ماساژ. از این پکیج‌های اکسترا که گفتم شامل هزینه است، اگه خریداری کنین تو همچین اتاقایی بهتون ماساژ میدن. این یه اتاق ماساژ تکیه نرمال. و اینجا هم یک اتاق ماساژ VIP سویته که 2 تا تخت ماساژ داره اینجا.
اینجا برای خودش یه حموم ترک کوچیک هم داره که مخصوص این اتاق دوش داره، سرویس بهداشتی داره و این حموم ترک کوچولو هم مال این اتاق است. اتاق ماساژ دیگه با سبک تایلندی اینجا که معمولا روی زمین این تختاش. اینجا خود حمام‌تور که فقط داخل چون مسافر هست، فقط اون ته یه کیسه کشی هست، حالا از دور نشون میدیم. و اینجا اتاق نمک هم داره. اتاق نمک واسه پوست خوبه، میگن که حالا انرژی منفی رو میگیره جدا، واسه پوست و منفذهایی که توی پوست هست خیلی خوبه، باعث باز شدن پوست میشه، باعث تمیزی پوست میشه. تو اتاق نمک داره که اینم جزو خدمات رایگانه، میتونید استفاده کنید. سونای بخار و سونای خشک هم هستش که چون الان شلوغ پر مسافره خب نمیتونیم از نزدیک نشون بدیم، ولی اینا هم جزو خدمات رایگانه. سونای بخار، سونای خشک، خود حمام ترک و این اتاق نمک که دیدین اینا به صورت رایگانه. و میریم سالن فیتنس رو با هم ببینیم. یه طبقه بالاست، طبقه بالا سالن فیتنسه، طبقه دومش هم قسمت اوفیس و اداریه که دیگه مال خود هتل. یک سالن فیتنس نسبتاً بزرگی داره و دستگاه‌های خوبی هم داره. اینجا رو هم ببینیم با هم. وارد محوطه شدیم. توی محوطه دو تا استخر بزرگ هست، یه دونه هم استخر بچه هست. می‌بینیم از نزدیک می‌بینیم این استخر بزرگ اولی آب گرمه. با اینکه این هتل 12 ماه کار نمی‌کنه، یعنی توی زمستون بسته است، ولی استخر اولی آب گرم اول و آخر سیزن که هوا یکم خنکه آب گرمش کار می‌کنه. 14 اردیبهشت 1403 هستیم، هنوز این آب گرمش کار می‌کنه به خاطر مسافرا، در صورتی که اصلا نیاز نیستش. این هتل قبلا به اسم PGS بود، مسافرایی که قبلا اومدن، ولی پارسال سال 2023 یک بازسازی کلی داشته. یه جوری بازسازی شده که کل هتل عوض شده سواندور. سواندور یه سری زیر مجموعه ها داره که PGS، ووو و دیزو هم یه سری در واقع برندهایی هستن که واسه همین شرکت بزرگ پگاسوس که هست لاین هواپیمایی، مادر همه این شرکت ها این هتل ها هستش. در کل تعداد هتل هاشون خارج از کشور خیلی زیاده، ولی توی ترکیه دوتا دارن. ما سواندور توپکاپی رو قبلا فیلم برداری کردیم، توی کانالمون هست. اینم سواندور کمر هستش که اومدیم. این کلمه سواندور بالاترین برند این پگاسوس هستش. اینجا که قبلا PGS بود، بعد بازسازی شده سواندور، از نظر کیفیتی بالاترین رتبه شده. به خاطر همین مسافرایی که قبلا اومدن، یعنی از سال قبل‌تر اومدن، کل هتل عوض شده، شاید اصلا هتل رو نشناسن. بریم به سمت بار و رستوران ها و کل محوطه رو بهتون نشون بدیم. یک بار دیگه اینجا هست، پول بار. باریه که واسه استخراج در واقع ساعت 8 تا ساعت 12 شب کار میکنه. کانسپت نوشیدنیش همون نوشیدنیایی که توی بار اصلی، توی بار لابی نشونتون دادیم هموناست. اینجا هم میتونید استفاده کنید. طبقه بالای اینجا هم یه سری امکانات هست، میریم بهتون نشون میدیم. بغلش هم که رستوران با هم میریم و امکانات دیگه‌ای که هستش. همون باری که پایین بهتون نشون دادم، طبقه بالای اون یه دونه پاتیسری هست، قنادی هتله که اینجا رو هم با هم ببینیم. ساعت 14:30 تا 18، یعنی 2:30 بعد از ظهر تا ساعت 6 بعد از ظهر کار میکنه. طراحی معماریش خیلی باحاله. بریم داخلش رو با هم ببینیم.
این قسمتی که الان با هم دیدیم قسمت وی آی پی لانچه. یه جای خیلی باحالیه. توی هتل توپکاپی هم بود، یه جای کوچیک‌تر بود، اینجا دیگه خیلی وسعش کردن. این قسمت واسه اون مسافراست که برای مثال ساعت 12 اتاقشون تحویل دادن، پروازشون مثلا ساعت 9 شب برای مثال. میخوان استخر برن، میخوان مثلا از امکانات هتل استفاده کنن، میتونن کارت این اتاقو توی رسپشن میتونن بگیرن. به صورت رایگان توی یکی از این اتاقا چمدون بذارن، وسایلشون رو بذارن، لباساشون رو عوض کنن، دوش بگیرن، حتی جا داره واسه پهن کردن لباسا. بدون محدودیت میتونید از اینجا استفاده کنید. یه جورایی مثل لانچ وی آی پی که توی فرودگاه هست، یه چیزی شبیه اونجاست که خیلی امکانات باحالیه. توی کمتر هتلی هم هستش. یه اتاق خیلی بزرگ نیستش، تخت خواب نداره، ولی قشنگ میتونید وسایلتون بذارین، لباس عوض کنید، استفاده کنید. یه چیز جالب دیگه هم بگم، الان در باز شد، صدای موزیک قشنگ میاد. یکم پیش اینجا در بسته بود، تا منتظر باشین بسته شه. کاملا صدا قطع میشه. یه اتاق استراحت کامل. بریم ادامه امکانات هتل رو ببینیم. اومدیم رستوران اصلی این هتل. ساعت‌ها رو اینجا زده. ما معمولا یکم زودتر میایم توی هتل‌ها که قبل اینکه مسافرا بیان فیلم بگیریم. امروز خب اومده بودیم یکم دیر کردیم. بریم داخل رستوران هم با هم ببینیم. وعده نهار هستش. اینم اضافه کنم که ساعت 9 شب که رستوران اصلی وعده شام تموم شد تا ساعت 7 صبح همین رستوران بازم بازه و یه سری غذاهای سبک داده میشه. میتونید استفاده کنید.
طی روز برنامه‌ها و اکتیویتی‌های زیادی هست. برنامه‌شو یه جا بهتون توضیح میدم جلوی یکی از بردها، ولی یک نمونهش اینجا الان مسابقه دارت هست. ثبت نام کردن توی این ساعت، مسافرها اومدن به صورت رایگان جزو برنامه‌های در واقع هتله. اینجا همه با هم مسابقه میدن. ساعت 8 صبح تا ساعت 12 شب کیدز کلاب اینجا کار میکنه واسه بچهای کوچولو. از نظر تایم زیادی داره. از نظر قوانینی هم مثل همه کیدز کلاب‌ها 0 تا 4 سال به همراه خانواده باید باشه، یعنی پدر و مادر یه نفر همراهشون باید باشه. 4 تا 12 سال هم میتونین بچه‌هاتون رو بیارین اینجا و تو اون تایمی که شما دارین از خدمات هتل استفاده میکنین از بچه‌ها مراقبت میکنن و باهاشون بازی میکنن. بریم داخلش هم ببینیم. یکی از چیزهای جالبی که کیدز کلاب اینجا داره، نهار و شام هم اینجا با بچه‌ها هستن. معمولا توی کیدز کلاب تو این تایم نهار و شام کیدز کلاب بسته میشه، خانواده‌ها میان بچه رو میگیرن با خودشون میبرن مثلا رستوران، ولی اینجا خودش رستوران داره. حالا میریم میبینیم و از نظر کیدز کلابی قویه. اینو بهتون بگم یک حالت مدرسه هم داره، فقط این نیستش که بچه‌ها رو نگهداری دارن، حالت آموزشی و مدرسه هم داره. قسمت‌های مختلفش رو ببینیم. اینجا یه سنی داره. توی هتل ها یه حالت آمفی‌تئاتری دارن اکثر هتل ها. اونجا معمولا مینی دیسکو، برنامه ساعت 8:30 شب برنامه واسه بچه‌ها، دیسکو بچه‌ها اونجا برگزار میشه. اینجا داخل خود کیدز کلاب اینو داره. ساعت 8:30 شب اینجا هر شب در واقع واسه بچه‌ها یک حالت دیسکو، یه حالت برنامه داره. بچه‌ها میان اینجا تقریبا هم نیم ساعت، یعنی 100 تا 40 دقیقه نسبت به برنامه روزش فرق می‌کنه. واسه بچه‌هاست اینجا. اینجا همون رستوران است که بهتون گفتم، بعد نهار و شام با بچه‌ها اینجا خودشون این قسمت‌ها کار میکنه و با بچه‌ها اینجا غذا میخورن. خودش رستوران داره، یعنی تو اون تایم نیاز نیستش که بیاین بچه‌هاتون رو با خودتون ببرین. این یه چیز مثبتیه واسه این کیس. اتاقای بازی داره. تعداد اتاق بازیش خیلی زیاده. اتاقای بازیش هم یه حالتی گفتم آموزشی داره. مثلا اینجا نقاشی دارن یاد میدن به بچه‌ها. چند تا اتاقک دیگه هم داره با بچه‌ها کاردستی درست میکنن، کارهای مختلف. بازم تاکید میکنم حالت آموزشی هم داره. اینجا سینمای کیدز کلابه که واسه بچه‌ها توی ساعت‌های مشخصی اینجا کارتون و حالا انیمیشن‌های مختلفی میذارن و بچه‌ها میشینن و استفاده میکنن. اینجا هم اتاق لگو هست. اینجا هم اتاق خوابه واسه بچه‌ها. بچه‌ها طی روز اگه خوابشون بیاد میتونن بیان از اینجا استفاده کنن. برگشتیم جلوی همین رستورانه، رفتیم به سمت کیدز کلاب، الان داریم برمیگردیم. اینجا هم یک استخری هستش. گفتم 3 تا استخر داره. یکیش آب گرم بود، یه استخری هم هست واسه بچه‌هاست. یه عمقش کمتره، بچه‌ها میتونن از اینجا استفاده کنن. بریم اونجا رو هم ببینیم. یه سری امکانات هم اونجا هست، اون قسمت هست. بریم به سمت ساحل، یعنی از یه ور بریم دور بزنیم و برگردیم اونجا رو بهتون نشون بدیم.
یکی دیگه از اکتیویتی هایی که طی روز هست یه دارت رو دیدیم، اینم یه بازی دیگه است که به صورت گروهی دوستان با هم دارن بازی میکنن. خب اومدیم قسمت اسنک بار. اسنک بار اینجا ساعت 11 تا ساعت 18 کار میکنه. رستوران صبحانه هم وقتی بسته میشه ساعت 10 تا ساعت 11. اینجا صبحانه دیر کردم هست تو همین رستوران. ساعت 11 تا ساعت 18 تایمش هم زیاده اسنک بارش. تو وعده نهار که شروع به کار میکنه همزمان با اون و یکم هم بیشتر در واقع اینجا هستش. میتونین بیاین استفاده کنین، جزو خدمات هتل. همین اسنک باری که با هم دیدیم طبقه بالای اونم آلاکارت هستن. این هتل 3 تا آلاکارت داره. بریم داخل با هم ببینیم، اونجا توضیحاتشو بهتون میدم. این مسیر هم که داریم میریم، اینایی که میبینین ستاره ها رو، امشب یه برنامه خاصی هست توی قسمت زون که بهتون نشون میدیم. از اون وقت واسه اون تزیین شده. طبقه بالای همون اسنک باری که بهتون گفتیم آلاکارت ها هستش که با آسانسور و با پله میتونید بریم بالا. خب اینجا 3 تا آلاکارت داره. یکی از آلاکارت ها اسمش گجه یعنی شب هستش. این آلاکارت شب غذای ترک میده. یه آلاکارت دیگه داره به اسم ال تورگو، این استیک غذای گوشتی فقط داده میشه اینجا. یه آلاکارت دیگه هم داره که غذای بین‌المللی داده میشه. آلاکارت ها به صورت اکستراست همشون و بابتش باید هزینه پرداخت کنی. آلاکارت گجه همون غذای ترکی رو مسافرایی که ریپیت هستن یا مسافرایی که ماحصلی هستن به صورت رایگان یک بار میتونن استفاده کنن. از قسمت گست باید یک شب قبلش هماهنگی انجام بشه، رزرواسیون انجام بشه تا بتونین از اینجا استفاده کنین. در مورد آلاکارت هم توی همه ویدیوها توضیح دادیم. یه توضیح مختصر دیگه هم بدم. آلاکارت رستوران هایی هستن که مثل بوفه اصلی سلف سرویس نیستن. از روی منو شما غذاتون رو انتخاب میکنین که معمولا منوها هم به صورت بارکدی هست. غذایی که میخواین رو انتخاب میکنین و اون غذا مخصوص شما درست میشه. مثل رستوران های بیرون که میرین غذا رو انتخاب میکنین، هزینه‌اش رو پرداخت میکنین، مثل اونجاست. چرا آلاکارت به صورت اکسترا؟ چون تعداد میزش محدوده نسبت به تعداد مسافرایی که توی هتل هست. به خاطر همین اکسترا کردن که در واقع حالت رزروی باشه. معمولا هم هتل ها بر روی آلاکارت هاشون کانسپت های خاصی میذارن، مثل اینجا که مثلا آلاکارت استیک هاوس داره، فقط غذاهای استیک داده میشه، و یا آلاکارت دریایی و یا آلاکارت ایتالیایی مکزیکی که توی هتل های مختلف کانسپت های مختلف و طراحی مختلف رو با هم دیدیم. طبقه منفی که همین اسنک باری که نشون دادیم، طبقه بالاش هم گفتیم که آلاکارت هستن. طبقه منفی یکش دیسکو سرپوشیده است. ساعت 12 تا ساعت 2 شب هر شب اینجا کار میکنه و بارش هم ساعت 11 تا ساعت 2 شب اون قسمت هستش. میتونید بیاین استفاده کنید. برنامه‌های شب اینجا اینجوریه که ساعت 9 تو آرنا شروع میشه. معمولا تا ساعت 10:30 میرن به قسمت زون، یه قسمت دیسکو روبازه. اونجا برنامه شروع میشه. روزهای خاصی اونجا برنامه‌های خاصی هست. معمولا اونا هم تا ساعت 12:30 مثلا هستش. روزهای خاصی تا ساعت 2 شب اونجا دیسکو روباز میشه. این دیسکو سرپوشیده هم حالا همزمان با اون ساعت 12 تا ساعت 2 شب هستش. حالا روزایی که اونجا برنامه نیست اینجا حتما هست. روزایی که اونجا برنامه هست یه باید از اونجا استفاده کنید. فقط دقت داشته باشین که برنامه‌هایی که توی قسمت‌های روباز هستن خانوادگی ان. اینجا مثبت 18 ساله، یعنی زیر 18 سال اجازه ورود به این قسمت رو نداره.
هتل 80,000 متره، تقریبا هتل بزرگیه و 860 تا اتاق داره، ولی در کل یه جوری درست شده که شلوغ نیست. حالا شلوغی داره ولی خیلی شلوغ نیست. اگه کل اتاقش هم پر بشه شما احساس نمی‌کنید که این همه اتاق داره. از این جهت خوبه. هتل حالت مربع داره. امکانات رو یه جور پخش کردن که مسافرها همه جای هتل پخش بشن، یه جا جمع نشن. اومدیم قسمت ساحل. توی قسمت ساحل هم مثل همه هتل‌ها شنریزی شده، ماسه‌ریزی شده، یه شرایطی رو فراهم کردن که مسافر راحت بتونن استفاده کنن. حالا میریم از نزدیک می‌بینین، ولی خود ساحل یه قسمتاش سنگ آب میاره از دورا، ولی خود ساحل شنریزی شده. یه دونه بارم اینجا هستش که مخصوص همین ساحله. ساعت 9 صبح تا ساعت 18 کار میکنه اینجا و کانسپت نوشیدنیاش مثل همون نوشیدنیایی که توی بار اصلی دیدیم. اینجا دوتا میز پینگ پونگ هست، راکت و توپش هم اینجاست، رایگانه، میتونین استفاده کنین، ولی یه برنامه خاصی دارن انیماسیون که توی اون ساعت مثل اون دوتا برنامه که دیدیم گروهی مسافرا میان با هم مسابقه اینا میدن. اینم جزو خدماته. توی این هتل بیلیارد هم رایگانه، بهتون نشون میده. در ادامه همین ساحل دیگه ادامه داره تا دوتا هم زمین تنیس داره اونجا، جزو خدمات رایگان میتونین استفاده کنین. تو تایمایی که انیماسیون میذاره اونجا بازم مسابقه میدن و یخچال آب که اکثر جای هتل هست میتونیم برداریم به صورت رایگان. خب اومدیم اسکله هتل، وسط اسکله هم یه دونه بار داره، اونم جزو خدمات هتله. اکثر هتل ها توی اسکله شون پاویلیون یا از این کابانا ها دارن، ولی این هتل کابانا هاش اون قسمته که میریم نشون میدم. کابانا ها هم به صورت اکستراست، روزانه 150 یورو هزینه شه. اون کابانا هایی که اونور هست اتاقک ها از نزدیک میبینیم، ولی خود این ساحل و این تختا رایگانن دیگه، اینا جزو خدمات هتل. کل ساحل قسمت کمر اینجوری سنگیه، یعنی درشته و هتل‌ها میان اینا رو آب آورده تا اینجا. هتل‌ها میان هر سال اینا رو جمع میکنن، دوباره شنریزی و ماسه‌ریزی میکنن، ولی خب دوباره آب میاره با خودش. خود قسمتی که مسافرها شنا میکنن ماسه‌ایه. این بارم که روی اسکله است، ساعت 9 صبح تا ساعت 6 بعد از ظهر کار میکنه. بازم کانسپتش مثل همون بار اصلی، همه نوشیدنی‌ها هستن و یه سری نوشیدنی‌های خنک اضافه تر نسبت به اون بارم اینجا هستش. اینجا هم این قسمت تفریحات آبیه که توی هتل ها به صورت اکستراست، که جت اسکی برای مثال، یا حالا این قایقایی که شبیه ماشین هستن، پاراگلایدر، یا یه سری حالا تفریحات دیگه‌ای که هستن، اینا به صورت اکستراست باید هزینه‌شو پرداخت کنین و میتونین از اونم استفاده کنین. اینو تاکید کنم که توی همه هتل ها به صورت اکستراست. از اسکله اومدیم همون جلوی اون بار ساحلی که بهتون نشون دادیم، الان میریم به سمت پاویلیون ها و یه قسمتی هستش که واسه یه ورزش ها، یه پلتفرمیه واسه ورزش ها مثل یوگا اینا رو بهتون نشون بدیم و بریم به سمت محل برگزاری برنامه‌های شبانه. این اتاقک‌هایی که اینجا می‌بینین اینا به صورت اکسترا 150 یورو بابت هر روزش باید پول پرداخت کنین. روز سرویس نوشیدنی هم داره. اینجا خودشون داخلشون یه یخچال کوچیک دارن، سرویس هم داره، یعنی یه گارسون مخصوص این قسمت هستش که نوشیدنی و خدمات میده اینجا.
اون قسمت که سقف داره قسمتیه که گفتم واسه ورزش‌های گروهی مثل یوگا از اینجا استفاده میکنن. تو اون ساعت خاصی که انیماسیون برنامه‌ریزی کرده میتونید برید تو این برنامه شرکت کنید. الان یه برنامه‌ای بود که الان تموم شد، چند نفر اینجا داشتن استفاده میکردن. حالا یه ورزشی بود، یوگا بود، چی بود. با تغییر کردن برنامه انیماسیون میتونید از همه این برنامه‌ها استفاده کنید. این هم اسنک بار است که از اون ور اومدیم، الان از این ور داریم برمیگردیم. اینجا زون مارک دیسکو اینجاست، توی هتل توپکاپی، سواندو توپکاپی که فیلم برداری کرده بودیم، اونم مارک دیسکوش عین اینجاست. امشب قراره که اینجا یک کنسرتی برگزار بشه به نام ایرینا، یک خواننده روس انگار. واسه اون دارن اونجا سنو آماده میکنن. حالت نرمال اینجا هر شب حالت دیسکوه. اینجا یه سری حالت پنکه‌های بزرگی هست که من توی اون هتل توپکاپی نشون داده بودم. سرتاسر همه جا هست. هوا خیلی گرم باشه، نم باشه، اینا باز میشن و اینجا حالت پنکه. اینجا رو خنک میکنن. گفتم دارن آماده میشن واسه این کنسرت و میبینین که سنو دارن درست میکنن. وسطش هم یه دونه بار بزرگ هست. این هتل قسمت نوشیدنی اون بار لابی بهتون گفتم که 24 ساعت نوشیدنی هست. ولی توی یک بار نیست. ساعت 12 شب تا ساعت 2 شب این بار کار میکنه. ساعت 2 شب تا ساعت 7 صبح یک باری داخل رستوران هستش که غذای دیر کرد داره، یعنی رستوران اصلیه. اونجا اون بارم نوشیدنی الکلی میده، یعنی 24 ساعت شبانه روز نوشیدنی الکلی و غذا هستش توی این هتل. اینجا آرنا قسمتیه که برنامه‌های اصلی شب اینجا شروع میشه. ساعت 9:09 اینجا برنامه شروع میشه. 2 تا سن داره، یک سن بزرگی داره که اینجاست واسه برنامه‌ای مثلا رقص‌های گروهی، پرفورمنس‌های بزرگ از اینجا استفاده میکنن. یه دونه سن دیگه هم اون بغلش داره، اونم واسه برنامه‌های یکم کوچیک‌تر مثل موزیک زنده و اینجور چیزا، یا کنسرت‌های بزرگی باشه بازم اینجا برگزار میکنن. یه دونه اینجا بار هست، حالا میریم از داخل میبینیم. این بار اصلی که کار میکنه جدا، اطراف اینجا 5 تا بار کوچیک دیگه هم هست. کیکرهای مشکی که هست، این 5 تا بار اگه اینجا پر مسافر باشه نسبت به تعداد مسافر، همشون کار میکنن که مسافرها راحت دسترسی داشته باشن به همه این بارها. نوشیدنی الکلی، غیر الکلی مسافرها میتونن از اینجا بگیرن. اینجا هم نارگیله هست، یعنی قلیون هست. شیشه بار معمولا مینویسن. قلیون توی همه هتلایی که ما تا الان رفتیم همشون اکسترا بوده. اینجا هم به صورت اکسترا معمولا هم بین 10-15 دلار الی 35-40 دلار، هر بستگی به هتل فرق میکنه. 35 دلار یا 30 یورو هزینه‌شه که میتونید از اینجا بگیرید. اینم اضافه کنم در مورد این قسمت برنامه‌ها که هفته‌ای 2 روز اینجا برنامه خاص با تم خاصی هست. یعنی هر شب اینجا برنامه هست این جدا، ولی هفته‌ای 2 روز تم‌های خاصی روش میذارن که جذاب‌تر باشه. اینم خواستم بگم. بریم این بار اصلی که گفتم بهتون رو ببینید. اینجا 2 تا بیلیاردی که هست، اینا به صورت رایگانه، جزء خدمات هتل، شما میتونید استفاده کنید. و باری که ساعت 9 صبح تا ساعت 12 شب کار میکنه. این استخر وسط که بود، یه دونه بار اون ورش بود، یه دونه بار هم این ورش هست. تو همون ساعتا در واقع خدمات میدن. این بار و بارهای بغلش که بهتون نشون دادم واسه برنامه شب هم خدمات میدن از این قسمت. این یکی از همون 5 تا باری که گفتم، شماره 2 اینجاست. 5 تا بار این اطراف هستش، یه دونه بار اصلی، 4 تا هم از این بارهای کوچیک که الان بسته است. نسبت به تعداد مسافر اینجا باز میشه و خدمات و به صورت رایگان جزو خدمات هتل. تعدادی هم اینجا مغازه هست، مارکت اصلی هتل، اونجا آرایشگاه هست. اینا به صورت اکستراست، جزو خدمات هتل نیست و معمولا هم قیمت اجناسی که داخل مارکت هتل فروخته میشه از بیرون بیشتره.
این همون بردیه که گفتم برنامه ها رو میزنه اینجاست. برنامه امشب این خواننده که گفتم هست اینه، 3 می. ایرینا اسم یه خواننده روسیه که امشب اینجا کنسرت داره. ساعت‌های برنامه‌هایی که طی روز هست و اینجا کامل زده. چه برنامه‌هایی هست؟ یه چند تاشو دیدیم با هم طی فیلم. اونا رو در واقع از روی این تعقیب کردم. حالا مثال میزنم که پلاتس ساعت 15:30 بود که مثلا اونجا انجام شد. ساعت 9 صبح یوگا هست برای مثال. ساعت 10:30 والیبال هست. ساعت 11 و ساعت 15 دارت هست. همین بغل اینم یه جای دیگه هم البته دیده بودیم. دسک حوله هست ساعت 9 تا 12، ساعت 1 تا ساعت 18. روز ورودی بهتون کارت اتاق و کارت حوله میدن. میتونین کارت‌های حوله رو اینجا بیاریم بدین، حوله بگیرین، توی محوطه و توی ساحل استفاده کنین، بعد پس بدین و کارت حوله رو بگیرین. این به خاطر اینه که با خودتون حوله از داخل اتاق بیرون نیارین. حالا که تا اینجای ویدیو رو دیدی یه لحظه وقت بذار و اونو لایکش کن تا انگیزه ساختن ویدیوهای بیشتر رو هم به ما بدی. یادت نره کانال ما رو با دوستات هم شیر کنی که با این کارت خیلی خوشحالمون میکنی. اومدیم قسمت پارکابی. 5 تا سرسره بزرگ داره، سفید رنگ هم از باحاله. ساعت 10 تا 12، ساعت 2 تا ساعت 17، یعنی ساعت 5 بعد از ظهر اینجا کار میکنه. میتونین استفاده کنید. بغلش هم یه حالت باری هم اینجا داره که اینم جزو خدمات. اون بار هم الان از نزدیک میبینیم. اینجا هم یه بار کوچیکی هستش که مال همین سرسره هاست. تو تایمایی که سرسره ها کار میکنن این بار هم کار میکنه. نوشیدنی الکلی هم داره، غیر الکلی هم داره، ولی بیشتر نوشیدنی الکلی آبجو داده میشه. مثل اون بار اصلی تنوع نوشیدنی بالایی نداره. داریم این بخش اتاقا بهتون اتاقا رو نشون بدیم. این ساختمون اصلیه که رسپشن، لابی و امکانات اونجا بود. داخل این ساختمون اصلی اتاق نیستش. طبقات بالا چند تا سالن داره و قسمت‌های اداریه. این قسمت‌هایی که هستن بلوک بلوکن اتاقا توی ایناست. یه ساختمون بزرگ دیگه هم هستش اونجا. اونم پر اتاقه ولی سبکشون یکم فرق می‌کنه. با بازار ایران زیاد کار نمی‌کنن. شرکت پگاس که مال خود پگاسوس و صاحب اصلی این مجموعه هستش، اون واسه اوناست. بیشتر بازار روس کار میکنن. داخل این بلوک ها اتاقای استاندارد هست، اتاقای فامیلی هست و 6 تا تیپ اتاق مختلف دارن و دسترسی همه این اتاقا به محوطه و در واقع امکانات یکسانه. یه جور یکسان. هتل سی ویو و لند ویو نداره چون که خب با دریا فاصله داره. اتاقا رو به دریا نداره. لند ویوش هم یا به سمت محوطه است یا به سمت در واقع جنگل اونوره. از نظر منظره اتاقا تفاوتی ندارن. اینکه شما تشریف میارین اتاقتون اینجا باشه یا اونور باشه، این بستگی به اون روز هتل داره که کدوم اتاقش مساعد باشه. اینم خواستم اضافه کنم. بریم و اتاقای مختلف رو با هم ببینیم. 50-25 شماره اتاقمونه. اولین اتاق که اتاق استاندارد بین 35 تا 38 مترن نسبت به جایی که هستش. وقتی وارد میشیم یک سرویس بهداشتی هست، اینور کمد هست بهتون نشون میدیم و داخل اتاق که به این شکله. اتاق اینجا یک تخت دبل داره با یک تخت تک نفره و یک کاناپه. واسه اقامت 3 به اضافه 1 اینجا مساعده، یعنی 3 تا بزرگسال و یک کودک هم از این میتونه استفاده کنه. اتاقاش هم نسبتا بزرگن. گفتم که سال پیش اینجا بازسازی شده. همه اتاقا کامل بازسازی شده، یعنی همه چیز یک سال است، جدید همه چیز. این اتاق استانداردی که اومدیم طبقه همکفه، یه بالکن، یه تراس کوچیک داره. اتاقا طبقات بالا هم عین همینه از هر جهت. داخل اتاقا مینی بار هست. داخل مینی بارش هم با هم ببینیم. نوشیدنی آب، نوشابه، فانتا، اسپرایت، یه دونه آب میوه، چیپس و چوبشور هم گذاشته میشه. من پرسیدم که نوشیدنی الکلی دارین؟ گفتش که قبلا گذاشته میشد ولی به خاطر اینکه بعضی از خانواده‌ها، به خاطر اینکه بچه کوچیک هست توی اتاق
اتاق دوست ندارن نوشیدنی الکلی باشه توی مینی بار، اونو کلا حذفش کردن. اینجا کتری هست، چای و قهوه هست. از این قهوه و چای هر چقدر استفاده کنین دوباره بهتون میدن، جزو خدمات هتل. یه چیز جالب دیگه هم که هست، اینجا سنسور داره. توی اتاقا که وارد میشیم یه جایی هستش که کارتو میذاریم که سیستم برقی وصل بشه، برق در واقع اتاق وصل بشه. اون نداره، اینجا سنسور داره. یعنی شما وقتی داخل اتاق وارد میشین اینجا شروع میکنه به کار کردن، وقتی از اتاق خارج میشین اون سنسور برق اینجا رو قطع میکنه. به خاطر خب صرفه‌جویی در برق. دو تا چیز جالب دیگه هم هست، اینا هم بگم. همه این ساختمان‌ها روشون پنل خورشیدی داره و انرژی خورشیدی سعی میکنن برق کل این هتل رو از اونجا تامین کنن. این خیلی چیز جالبیه. دومین مورد، کولرها و تهویه هتل. بعد از کرونا یک تکنولوژی اینجا آوردن که توی کلا ترکیه 2 تا هتل فقط داره. هوایی که از اینجا میاد 100% تمیزه، یعنی کاملا تصفیه شده است. این تکنولوژی فقط گفتم توی 2 تا از هتل‌ها هستش و اینو بعد کرونا آوردن. این خیلی چیز جالب بود که گفت واسه مسافرایی که آسم دارن و مشکلات ریوی دارن این خیلی خوبه این هوایی که میاد. اینم خواستم اضافه کنم و بریم داخل سرویس بهداشتیشو با هم ببینیم. داخل سرویس بهداشتیش هم اینجا یه سری امکانات هست، مثل گوش پاک کن، پد پاک کردن آرایش، کاور مو، همون شرکت پگسه که گفتم هتلز، این همون مارکه سواندور پگسه، همشون واسه یه دونه شرکت مادر پگاسوسه. اینجا خمیر ریش و ژیلت، 2 تا مسواک و خمیر دندون هم هستش و یه دونه اینجا لیف گذاشته میشه. تعدادی هم اینجا شامپوی سر و بدن هستش که این هم جزو خدمات میتونین استفاده کنید. اینجا هم که دستمال کاغذی هست، یه دونه هم صابون اینجا گذاشته میشه. این جزو خدمات هتله. هتل هایی که بعد سال 2017 بازسازی کردن اکثرا وانو حذف کردن. دلیلش هم 2 تا دلیل. یک از نظر بهداشتی میگن که وان بهداشتی نیست. دوم این که از نظر سلامتی هم احتمال اینکه مسافر لیز بخوره و بیفته هستش. به خاطر هایی که از سال 2017 به این ور بازسازی کردن اکثرا وانو حذف کردن. و داخل کمدهاش سیو باکس هست به صورت رایگانه. اینجا واکس هست، نخ سوزن هست، اینا به صورت رایگانه. دمپایی حوله‌ای بازم جزو خدماته، به تعداد نفرات میذارن. اینجا یه پلاستیکی هستش که واسه خدمات خشکشویی که به صورت اکستراست. معمولا یه لیستی باید باشه که اینجا نیست. توی اون لیست قیمتا رو زده. شما هر چی که بخواید میذارین داخل این، اون تیکشو میزنین چه خدماتی میخواین، بعد میذارین داخل اتاق، میبرن قسمت خشکشویی خدماتشو میده، بعد روی اتاق سیو میشه. یعنی روز آخر باید هزینه‌شو پرداخت کنید. بریم اتاق بعدی رو با هم ببینیم. 5209 شماره اتاق بعدی که می‌خوایم بهتون نشون بدیم کامفورت فامیلی اسم این اتاق قبلی هم که بهتون نشون دادیم استاندارد، به اونم کامفورت گفته میشه. توی این هتل به اتاقای استاندارد کامفورت گفته میشه. وقتی وارد میشیم 2 تا اینجا اتاق از همین به محض ورود یه دونه اینجا مینی بار هست. می‌خوام اینو نشون بدم بهتون. خدماتی که داخل مینی بار هست مثل همون اتاق قبلی است که با هم دیدیم. روش هم اینجا کتری، چای و قهوه هستش. توی این اتاقا 2 تا مینی بار هست و 2 تا هم سرویس بهداشتی هست. از این جهت خیلی خوبه. وارد که میشیم یه اتاقش اینجاست، 2 تا تخت تک نفره هست، اتاق بچه‌ها بهش بگیم. بغلش یه سرویس بهداشتی هستش که بهتون نشون میدیم داخلشو. اینجا یه کمد واسه خودش داره این اتاق که امکاناتش مثلا اتاق قبلی است که بهتون نشون دادیم. یه نکته خیلی مهم مثلا توی همه هتل ها نیستش. اینجا بعد بازسازی احتمالاً اضافه شده. یو اس بی گذاشتن 2 تا واسه شارژ، یکی 5 آمپره یکی 2 آمپره. کنار اون یه دونه هم شارژر یو اس بی سی هستش که تا 18 وات قدرت داره. خب این یه امکانات خیلی خوبه. شما میتونید اینجا لپتاپ هم حتی با این شارژ کنید که این خب یه امکانات اضافه است. خیلی چیز خوبیه. نیاز نیست خودتون شارژر ببرین و بیارین. اینم اتاق اصلیه که تخت بزرگ و دبل اینجاست و واسه خودش یه دونه سرویس بهداشتی داره و واسه خودش کمد هم اینجا داره. اینجا واسه 4 تا بزرگسال به اضافه یک کودک ظرفیت داره. واسه اون کودک هم از این استفاده میشه. این وقتی باز میشه طولش تا 1.5 متره. یعنی کودک که میگیم سایزش تا 1.5 متر از این میتونه استفاده کنه. این یه تراس و در واقع بالکن بزرگی داره که رو به این آرناییه که برنامه‌های شب اجرا میشه. این اتاق 63 متره و دوباره تکرار میکنم واسه 4 بزرگسال و یک کودک ظرفیت داره.
اومدیم یه تیپ اتاق دیگه بهتون نشون بدیم. بزرگترین اتاق اینجاست. اسم اتاق اکزیکیوتیو پرایوت هستش. بزرگترین اتاق اینجا 170 متره. البته یه اتاق دیگه هم هست اونجا پره، مثل همین 190 متره، یکم بزرگتره. حالا بهتون توضیح میدم. وقتی وارد میشیم اینجا یک سالونی داره که یک تلویزیون بزرگ داره. اینجا قسمت نشیمنشه در واقع. اینجا یک میز داره، یک آشپزخونه داره. الان با دیتیل بهتون نشون میدیم. و قسمت باحال اینجا اینه که یک استخر مخصوص این اتاق هستش. این قسمت پرایوت که گفته میشه همین استخره که مخصوص همین اتاقه و از بیرون هیچکی به این استخر دسترسی نداره. گفتم که یک میز بزرگ اینجاست و یه حالت آشپزخونه اینجا هست. یک یخچال بزرگ داره، از مینی بار خیلی بزرگتره. امکاناتش مثل اونه، فقط یه سری آجیل اضافه شده اینجا با یک شکلات و تعداد نوشابه‌اش یکم بیشتره. مثلا بالاش یه دونه مایکروفر هستش. اینجا قهوه و دستگاه قهوه کپسولی هم باید داشته باشه چون کپسولش اینجاست. کتری هست، یه اجاق داره. اینجا مثلا قاشق چنگال هست. برای مثال اینجا مثل آشپزخونه است دیگه. یک سری وسایل مورد نیاز آشپزخونه اینجا هست، لیوان و اینجا چیزا. اینجا ماشین ظرفشویی هم حتی هستش. یه جورایی یه آشپزخونه کامله. اینجا همین طبقه اول یه دونه اتاق هست. این مثل همون اتاق استانداردیه که دیدیم، عین اونه. و از اینجا یه در داره، حتی واسه خودش یک ورودی جدا هم داره. یعنی شما اینجا میتونید ببندید کلا از اینجا بریم بیاین. عین همونه که واسه خودش سرویس بهداشتی داره، واسه خودش گفتم در داره، واسه خودش مینی بار داره. از هر جهت مثل اون اتاق استاندارد است که قبل اینجا دیدیم. توی همین طبقه ورودی که نشون دادیم بهتون یه دونه هم سرویس بهداشتی کوچیک هست اینجا. بریم طبقه بالا رو ببینیم. و طبقه بالاش اتاق اصلی، اون اتاق مستر اینجاست که یک تخت دبل بزرگ داره، یک سرویس بهداشتی داره با یک جکوزی باحال و یه اتاق لباس هم اینجا هستش. در کل این اتاق ظرفیت 5 بزرگسال و یک کودک رو داره و گفتم که 170 متر. این اتاق یه سری اتاقا هم توی همین تایپ هستش که 190 متره. اونا یک اتاق دیگه همون طبقه پایین دیدیم اتاق استاندارد، یه اتاق استاندارد دیگه هم دارن، یعنی به اضافه اون هستش که میشه 190. اینم اضافه کنم که به اتاق استاندارد که دیدیم این امکانات هست، اینجا هم هست. فقط فرقش اینه که صابون ها و این شامپو مارک بولگاری هستن. واسه این اتاق مخصوص از اینا گذاشته میشه.
خب دوستان عزیزم، امروز اومده بودیم هتل سواندور کمش. از نظر غذایی، غذا کیفیت و تنوع بالایی داشت، مخصوصا وعده شامش. از نظر نوشیدنی، هتل چند مدل از نوشیدنی‌های برند بین‌المللی رو به صورت رایگان سرو می‌کرد برای مسافراش. هتل بسیار تمیزیه و به خاطر یه بازسازی بزرگی که داشته مثل هتل نوساز میمونه. هتل پارکابی خوبی داره و برای بزرگسال‌ها و برای بچه‌هایی که از 120 سانت قدشون بلندتره قابل استفاده است. برای بچه‌ها یک کلاب بزرگ و مجهز داره و از نظر انیماسیون به گفته خود هتل برنامه‌های شب خوب و قوی داره. هتل تو منطقه کریش کمری قرار داره و متأسفانه یکم دسترسی به شهر سخته، اما خوبیش اینه که با وسایل حمل و نقل عمومی مسافران میتونن به داخل شهر آنتالیا و مراکز خرید که داخل شهر آنتالیا هستن دسترسی داشته باشن و برن و بیان. این هتل جزو هتل‌هاییه که 12 ماه سال کار نمیکنه و زمان کاریش از ماه آپریل تا ماه اکتبر هست. این نظرات ما در مورد این هتل بود. دوستانی که قبلا توی این هتل اقامت داشتن میتونن نظراتشون تو قسمت کامنت ها بنویسن. واسه مسافرایی که میخوان این هتل رو انتخاب کنن راهنمایی خیلی خوبی خواهد. ما ویدیوهای کامل با دیتای کامل رو توی کانال یوتیوبمون میذاریم. ویدیوهای کوتاه شده و مختصری هم توی پیج اینستاگراممون میذاریم. خوشحال میشیم که ما رو هم توی اینستاگرام هم توی یوتیوب تعقیب کنید و با لایک کردن و معرفی ما به دوستانتون به ما انرژی واسه ادامه کارمون رو بدید. دوستان اصرار دارن که توی ویدیوها در مورد قیمت هتل هم صحبت کنیم، چون قیمت هتل نسبت به تاریخ و فصلش متفاوت هستش. میتونید اطلاعات درست از طریق دایرکت پیج اینستاگرام ما از ما بگیرید. از شرکت منوتو تور تشکر میکنم که هماهنگی‌های لازم رو انجام دادن تا این ویدیو رو واسه شما دوستان عزیزم بسازیم و از شما دوستان عزیزم تشکر میکنم که تا آخر این ویدیو همراه ما بودید. تا یه ویدیو دیگه و یه هتل دیگه، خدا نگهدارت.